یعنی آهنگ با اینکه تایمش هم کم بود تو رو خسته میکرد، انقدر که نابود و افتضاح بود. سلام عزیزای دل، حالتون چطوره؟ من علی هستم و خیلی خوش اومدید به کانال من. خب دیشب آهنگ جدید شادمهر عقیلی پخش شد به نام چرا تو جنگی. از دیشب چند باری گوشش دادم و میخوایم که راجبش صحبت بکنیم و یک سری اتفاقاتی که از آلبوم تجربه کن تا به الان داره میفته، یک سری اتفاقاتی که هممون میدونیم چیا هستن، میخوایم یه ذره صحبت بکنیم و اینکه حتما تا آخر ویدیو با من بمونین و با هم دیگه صحبت بکنیم. اگه همین الان با کانال من آشنا شدی، خوشحال میشم که سابسکرایب کنی و دکمه زنگوله رو روشن کنی و ویدیو رو هم لایک بکنی، به پیوندی به کانال من. اینستاگرام من میاد، اون رو هم باز اگر دوست داشتی فالو بکن، اونجا هم منو دنبال کن. بریم بیایم برسیم به موضوع. خب همونطور که حتما همتون در جریان، دیشب آهنگ جدید شادمهر پخش شد، چرا تو جنگی، با آهنگسازی عماد طغرایی، ترانه آتوسا کلانتری و تنظیم کامیاب بهاری و میکس و مسترینگ محمد فلاحی. اول از همه بگم که کامیاب بهاری از رفیقای خیلی قدیمی من هستش. برای خود من یک ترکی رو تنظیم کرده بود سال 94. حالا اینو خواستم بگم که اگر نکته چیزی هم دارم میگم، بدونید که دوست خود منم توی این کار بوده و نقش داشته. اول از همه اگر بخوام خیلی برم عقب‌تر، ما میرسیم به آلبوم تجربه کن. بعد از آلبوم طرفدار شادمهر یک آلبومی اومد بیرون به اسم تجربه کن، با یک تیم جدید، اشخاص جدید، اسامی جدید، حتی میشه گفت کارگردان تجربه کن هم که فرید ناصری بود. قبلش با شادمهر کار کرده بود، آهنگ حس خوبیه، ولی خب خواهم بگم که تیم کلن عوض شده بود. به هر حال آلبوم اومد و ترک ها بد نبودن، اون تفاوت رو قشنگ احساس میکردی با کارهای قبلی شادمهر، چون یک هو همه ترک ها برای اشخاص دیگه بود. دو نفر آدم بودن، وحید پویان و آرش مهرابی که ترانه سرا بود، وحید پویان آهنگساز، تنظیم ها با سعید زمانی و میلاد هاشمی، اگر که حالا اشتباه نکرده باشم، به غیر از یه ترک خود شادمهر آهنگسازی و تنظیمش بر عهده‌اش بود. ترک ها خب گوش دادیم، قطعا میگم اون حس و حال شادمهری رو برا ما نداشت، تفاوت رو قشنگ میشد درش دید، ولی خب مورد قبول بود. مثلا خودم قشنگ یادمه که اون موقع صحبت میکردیم با بقیه راجع به آلبوم، میگفتم همین آهنگ ها رو اگر خواننده دیگه میخوند قطعا شنیده نمیشد، چون شادمهر بود داشت شنیده میشد. به هر حال حالا گذشت یه سال، بعدش دوباره آلبوم تصویر اومد که یک استوری یا پستی گذاشت شادمهر جان و توی این ویدیو گفتش که این آلبوم آخر من هستش و دیگه آلبومی نخواهم داشت، سینگل ترک قراره که بخونم، و همین اتفاق هم تا به الان افتاده. آلبوم تصویر اومد، آلبوم تصویر به مراتب ضعیف‌تر از آلبوم تجربه کن شد، حتی اون دوتا ترکی هم که خود شادمهر توی این آلبوم گفت ملودیشو ساخته بود، تصویر و نقطه ضعف، هرچند من تصویر رو دوست دارم ولی نقطه ضعفش واقعا ملودی خوبی نبود. حالا شاید خواسته بود که نزدیک به فضای آلبوم باشه، بالاخره نمیشه یهو یه ترک اینجا باشه یه ترک اونور، باید توی مسیر و یک خط فکری ساخته بشن، منطقیش اینه. یعنی آلبوم تصویر هم اومد و باز این سیر نزولی رو ما داشتیم میدیدیم میشنیدیم، چه توی موزیک ویدیوها، چه توی ترانه، ملودی، تنظیم، همه چیز مشخص بود که خب ضعیفه. گذشت و اومد، سینگل ترک نمیدونم، دور شدی خوند، میترسم و خوند، باز اینا مورد قبول بودن. اومد یخ زدم، اومد جنگ دلم، دست من نیست، نمیدونم آهنگ ولنتاینی که خونده بود پیار سال بود فکر میکنم اسمشون یادم رفته، ماشاءالله انقدر آهنگ میده تون. دیشب داشتم حساب میکردم، امسال 4 تا یا 5 تا آهنگ داده بیرون از اول سال. مثلا محسن گانر ما داریم میبینیم سالی یه دونه آهنگ میده و ماندگار. به هر حال این سینگل ترک ها اومد و هر سری که ترک جدید میداد شادمهر بیرون، ما گوش میدادیم بعد میگفتیم بابا صد رحمت مثلا به قبلیه. هر ترکی که می اومد بیرون میگفتیم بابا بذار شادمهر دیگه، بذار گوش بدم دیگه، صداشو که دوست دارم، اگه آهنگش خوب نیست، شعرش خوب نیست، صداشو که دوست دارم حداقل. ولی همین داستان صدا هم دیگه داره نابود میشه، یعنی با ترکی که دیشب پخش شد قشنگ دیگه صداه هم وجود نداره، یعنی ما دیگه اثری از شادمهر عقیلی
تقدیر و عادت و پر پرواز و حالم عوض میشه و مسافر و ترکایی که دیگه همه تون میدونید، اصلا نیازی نیست اسم ببرم، اثری هم از دیگه از اون شادمهر ما حتی توی خوانندگی هم نمیشنویم. اون تحریرها، اون خلاقیت توی تحریرها به خصوص هیچ کدوم نیست. متاسفانه یا خوشبختانه، خب بهداد کاموری، امیدوارم که این ویدیو رو ببینی آقای کاموری، نمیدونم از کجا خط میگیری، چه مسیر فکری رو داری دنبال میکنی که قشنگ مشت تو و عزم تو جذب کردی، تیشه داری میزنی به ریشه شادمهر عقیلی، کسی که به جرأت میشه گفت تعداد زیادی از خواننده ها و موزیسین های حال حاضر ما که دارن سالون پر میکنن، سانس پشت سانس، به خاطر این آدم شدن خواننده. الان وضعیتی شده اون وایس وحشتناکی که پخش شده بود چند سال پیش از بهداد کاموری که به کی داره میگه که آهنگ های شبیه علی یاسینی و مسعود صادقلو برای ما بفرستین، فاجعه است. یعنی دیگه همه میشناسن که این آدم چه کاری داره با شادمهر عقیلی میکنه، اون از بیت ماجیکش، از سایت شرط بندی. آخه شادمهر عقیلی چه به سایت شرط بندی، تتلو سایت شرط بندی زد بعد جمع کرد. شمایی که میایین به تتلو فوش میدین فلان میکنین که اینجوریه اونجوریه، اون بعد بنده خدا شرم شما جمع کرد، بعد شادمهر عقیلی اومده سایت شرط بندی زده. حالا من اون موقع خودم آروم کردم، گفتم خب اوکی، عین اینه که بگی مثلا فلان قاچاقچی مواد مخدر رو بگیری دیگه هیچ کی معتاد نمیشه، اینجوری نیست، خب تو همه پارکا هست دیگه، اونی که میره میگیره مقصر خودشه که رفته سمت مواد. من خودم اینجوری توجیه میکردم، منی که طرفدار شادمهر عقیلی ام، اگر واقعا دوستش داشته باشم هیچ وقت نمیرم این کارو بکنم که ضربه بخوره و جمع بشه. اونی که میره تو سایت عضو میشه، پول پرداخت میکنه، میبازه یا میبره، اون مقصره. حالا توجیه من این بود، در حالی که درستم نبود توجیهم. اصلا من نمیدونم این چه وضعیتیه، تا کی قراره ادامه پیدا بکنه این مسیر. تازه این آهنگی که دیشب پخش شده برای من یکی از طرفداری پیج، طرفداری کانال فرستاد که یک بنده خدایی به نام کیانوش این آهنگ رو چند ماه قبل، نمیدونم تاریخش رو نگاه نکردم، آهنگ رو اجرا کرده و چقدر این شعر و ملودی، شعرش که نه، خط ملودی چقدر شبیه همون کاره. و قشنگی ماجرا اینه که آهنگساز همون کار، عماد طغرایی، آهنگساز کار شادمهر هم عماد طغرایی، ترانه سرای جفت کاران خانم آتوسا کلانتریه. عجیبه، ما قبلا من مشابهش رو دیده بودم یه همچین چیزی رو، آهنگ عطر توی مهدی یراهی، عطر تو، حتما شنیدید، اگه نشیدید سرچ کنید بشنوین. این آهنگ شعرش رو قبلا، شعرش برای رستاک حلاجه، قبل از مهدی یراهی گروه 25 باند یا همون 25 بند خونده بودن با یک ملودی دیگه، ملودی که نمیدونم خودشون ساخته بودن یا شخص دیگه ای. نفر دومی که اجرا کرد مهدی یراهی بود و من یک مصاحبه از رستاک حلاج خوندم که از ساخته و اجرای 25 بند خوشش نیومده بوده و راضی نبوده، به عنوان صاحب اثر، به عنوان ترانه‌سرای کار داده به مهدی یراهی و حالا این داستانش فرق میکنه. ولی این یه مقداری جالب و سوال برانگیزه. واقعا توی این یک سال اخیر تقریبا میشه گفت که دیگه تیر خلاص برای نابودی شادمهر عقیلی زده شد با این ترکی که دیشب پخش شد. 2 دقیقه و 40 ثانیه 50 ثانیه بود آهنگ، خستت داشت میکرد. به قول سویل خانمم گفتش که قسمت دومش هم احتمالاً 2-3 ماه دیگه میاد آهنگ بیرون. اصلا چی شد؟ از کجا شروع شد؟ کلا یه ریتم درام بود، یه بیس بود، یه پد بود، اون وسطای 3-4 تا نوت پیانو هم داشت زده میشد. کو اون آهنگ‌های 7-8 ساز ارکسترال 6-7 دقیقه‌ای که خسته نمی‌شدی ازش، انقدر زیبا بود. بابا لام اصلا تتلو 10 دقیقه آهنگ می‌سازه، 10 دقیقه و 50 ثانیه آهنگ می‌سازه، 30 ثانیه یه بار داره تنوع میده به ملودی و تنظیم کار، خستت هم نمی کنه. چون یه سرم به ما بزنه تتل رو گوش میکنی اصلا نمیفهمی که این 10 دقیقه گذشت، 2 دقیقه و 50 ثانیه آهنگ بود، خسته شدم. یعنی آهنگ با اینکه تایمشم کم بود تو رو خسته میکرد، انقدر که نابود و افتضاح بود. من هر سری که
شادمر آهنگ میده میخوام ویدیو بسازم، یه چیزی میگم، میگم این دیگه آخرش بود، هر سری هم دوباره داره این اتفاق میفته. کار کاور تحویل شادمهر عقیلی دادی، یعنی اینقدر بدبخت شده شادمهر عقیلی که کار کاور خارجی هم نه، کاور ایرانی، یعنی طرف خواننده ایرانی بوده، تو ایران خونده، با همون تیم، این اینایی که هستن املاکی ها یه خونه رو به 5 نفر 10 نفر میفروشن، قشنگ همون شده، یعنی همون آهنگساز، همون ترانه‌سرا، یه ملودی و شعر ساختن دارن به همه میدن همونو. اینقدر تنبل شدید، اینقدر گوشات کردید که خلاقیت ندارید واقعا. دمتون گرم آقای بهداد کانوری، شادمهر عقیلی عزیزم، امیدوارم که این ویدیو رو ببینی. من چند تا ویدیو داشتم راجع به اسطوره خودم، امیدوارم همش رو دیده باشید. مطمئنن دیدی های کانوری، مطمئنن، چون قطعا پیگیری میکنی ببینی که چه اتفاقاتی داره میفته. این همه ما موزیسین خوب، چه در لس آنجلس، چه در ایران، چه در اروپا، تو کل دنیا ما موزیسین درجه یک داریم که آمادن برای شادمهر کار بسازن. البته الان دیگه بعید میدونم این کار بکنم با این افتضاحی که گروه شما رقم زده. قطعا دیگه هیچ کسی حاضر نمیشه برای شادمهر آهنگ بسازه. من نمیخوام اسم ببرم، ولی واقعا هومن نامداری، علیرضا افکاری، سیروان خسروی، بهروز صفاریان و خیلی های دیگه، اینا لیاقت اینو ندارن که با شادمهر همکاری کنن. شادمهری که برای مرحوم مهستی آهنگ ساخت، آلبوم ساخت، کو خدا رو شکر زنده نیست، بانو مهستی که ببینه به چه وضعیتی افتاده شد. چی بود این خوندی دیشب؟ کون ملودی هایی که برای سعید شهروز و خشایر اعتمادی ساخته بودی آقای شادمهر عقیلی. مطمئنم همین الان بشینی پشت گیتار، مطمئنم همین الان بشینی پشت پیانو، یک شاهکار دیگه میتونی خلق بکنی. یک مقدار، نمیخوام بیادب باشم، یک مقداری جمع جور کن خودتو، به خودت بیا، کار بساز برای طرفدارات. متاسفانه طرفدارهای تعصبی هستن که یک هنرمند رو نابود میکنن. حالا هی بیاین فوش بنویسید زیر کانال، زیر ویدیوی من که تو چی میفهمی از موسیقی. باش، من اصلا هیچی از موسیقی نمیفهمم، من اصلا موسیقی نخوندم، من 10 سال تجربه نداشتم تو موسیقی. همینا رو بذارید کنار، خدا وکیلی بشینید خودتون مقایسه بکنید شادمهر تا 7-8 سال پیش رو به قبل و الان رو. واقعا رضایت دارین؟ واقعا به دلتون میشه این کارا؟ کدومتون الان تو ماشینش داره یخ زدم رو گوش میده؟ کدومتون کار اسمش چی بود تولد پارسالش داد بیرون، انقدر کم گوش میدم یادم نیست، اگه یک روز یه جایی، یه همچین ملودی داشت، کی داره الان رو گوش میده؟ خدا وکیلی دست من نیستی که 4-5 ماه پیش اومد، اونو کی گوش میده اصلا؟ ولی همین الان اگه عادت توی ماشینتون پلی بشه چی کار میکنی؟ آه نزن بعدی. واکنشی که میشنوین از همه مسافرین اون ماشین قطعا اینه. پس ببینید، اگر هم میخوای بیا اینجا فوش بنویسی، اول برو خودتو قضاوت کن، ببین واقعا این کارهایی که داری الان میخونه رو چند بار گوش میدی. من تا همین 7-8 ماه پیش فکر میکردم که تعصبی بودن خوبه، تعصب کشیدن چیز خوبیه، ولی متاسفانه اصلا هم چیز خوبی نیست. زمانی که بت ماجیک رو شد، من اصلا باورم نمیشد، یعنی فکر میکردم که یه چیز شوخیه، تقلبیه، الکیه، ولی خب واقعا شد. تا 2-3 روزم واقعا منگ بودم. اومدیم جلوتر، شدیم پلی بک ها. این پلی بک ها دیگه واقعا چیزیه که نمیشه اصلا هیچ رقم توجیهش کرد. یک دوتا ویدیو من ساختم براش، لینکاش رو میذارم این بالا، حتما قسمت اول بعد قسمت دوم رو ببینید. قرار بود یک ویدیویی هم راجع به اون ویدیوی خنددار آمپلاگت هم براتون بسازم که خورد به اون بیماری و مشکلاتی که گفتم در واقع ویدیو ساختم، گفتم که چه مشکلاتی داشتم، 1 ماه نبودم. اون کنسرت که اسمش نمیشه گذاشت، اجرای آمپلاگت که آمپلاگت هم نبود، باز اون هم یک افتضاحی دیگر بود، یک شوی بیش نبود. فکر کنم 7-8 ترک اجرا شد، 36 دقیقه است دیگه، الان تو کانالش دارم میبینم، 36 دقیقه ویدیو بود که فکر میکنم اگر اشتباه نکنم همون شب من دیدم 2 تا ترکش زنده بود که همون زنده هم خیلی فالش و فولش داشت، ما بقیش پلی بک بود.
چیزی بود که قبل ضبط شده بود و اونجا داشتن اجرا میکردن. حتی نوازنده ها داشتن پلی بک میزدن. یعنی دست جمعی گروهی با هم گشاد کردن، خدا رو شکر. دوستان خسته نباشم واقعا. به هر حال امیدوارم که این ویدیو پخش بشه بچه ها، تا جایی که میتونید کراب کنید، ببرید تو اینستاگرام، هر جایی که میتونید بذارید. کسایی که واقعا طرفدار شادمهر هستن و دوستش دارن میتونه نجاتش بده. و کسایی که مطمئنم الان یک سری کانال ها اومدن دارن بهبه و چهچه میکنن، با آهنگ دیشب یا بالا پایین میپرن و میخندن و خوششون اومده، ولی این نیست، این رسم دوست داشتن یک هنرمند نیست. اگر انتقاد نباشه هنرمند سقوط میکنه. متاسفانه تو این سالها هم از شادمهر انتقادی نشده و سقوطش رو داریم. دمتون گرم. خیلی خوشحالم میکنید که اگر از ویدیو خوشتون اومد کانال رو سابسکرایب بکنید، دکمه زنگوله روشن بکنید که ویدیو براتون بیاد، ویدیو رو هم لایک کنید، اینستاگرام هم میاد اون رو هم اگر دوست داشتید فالو بکنید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.